اگه میخوای ببینی کی دنبال پول میدوه، بیا بازار سهامو ببین. من بیرون از بازار سهامم دیدم که مردم دنبال پول میدوئن. پول در میاری؟ کارمو ول کردم. چرا خب؟ اومدم پول در بیارم. تو حالت خوبه داداش؟ آره خب خیلی خوبه. نه یه چیزی هست که قشنگ رو صورتت معلومه. چی شده؟ به من بگو. دارم صورتمو از دود سفر قبلی پاک میکنم. با موتور اومدی؟ خیره. مهوش و روحام چطورن؟ حالشون خوبه؟ از روحام که تا حالا نپرسیدم، ولی مهوش سر کیفه. خیلی خوب. یه چیزی بخور. چایی که دوست داری؟ همیشه چایی میخورم. خیلی خوب باشه. حالا بگو کارت چیه؟ میخوام سرمایه گذاری کنم. باشه. چقدر پول داری؟ 7,800,000 تا. چه خفن. پس دوستم پول در میاره. خونم رو فروختم. بابام خریده بود. باشه. مدیریت سرمایه گذاری بهت معرفی میکنم. اون بهت میگه باید چی بخری. فقط محصولات شیمیایی شهیار. شیمیایی شهیار؟ یعنی همه سرمایه‌تو میخوای رو اون بذاری؟ آره. ببینم کسی بهت گفته؟ خودم دارم میگم. تو 6 روز یه روزم سهامش افزایش پیدا نکرده. تازه شاید از ارزش اسمیش کمتر بشه. ربطی به ارزش اسمی نداره. تو از کجا میدونی؟ حسم بهم میگه. آها. پس حرفمو قبول نداری. خیلی خوب. بد نیست. اگه ضررم کنی خیلی نیست. گفتم که ضرر نمیکنم. مصطفی، شیمیایی شهیار الان چنده؟ هر سهم 10 تا. بگو با 7 میلیون هر چقدر میشه بخره. ای بابا، حالا 2 ساعت صبر کن. از ارزش اسمی هم کمتر میشه. نه نمیشه. بهش بگو همه رو بخره باشه. ببین 700,000 تا سهم بخر. دارم میگم بخر دیگه. چقدر شد؟ نگام نکن، پولشو بگو. 7,700,040. 7. کمیسیون تو چی؟ ساکت شو. این چک بروزه. تو چت شده؟ کارتو ول کردی؟ گفتم همه دارن پول در میارن. مگه من چیم کمتره؟ اون وقت کی بهت گفته باید مواد شیمیایی شهیار رو بگیری؟ جایی که صبحونه میخورم یه گروه داشتن اونجا حرف میزدن. حرفاشونو که شنیدم باورم شد. مزخرفه. با مهوش مشورت کردی؟ من با مهوش مشورت نمیکنم. واقعا؟ از کی اینطوری شدی؟ از وقتی طلاق گرفته و رفته. چی؟ چرا چرن میگی؟ اون الان کجاست؟ پیش یکی دیگه. باشه من رفتم. چی داره میگی؟ اون پیش کیه؟ پیش رئیس مواد شیمیایی شهیار. داره باهاش ازدواج میکنه. سلام حاج آقای دانشگاه اومده اینجا. حالت چطوره؟ تو چطوری؟ اون دختره حالش چطوره؟ آیشه من باید یه جایی برم. کجا باید بری؟ بگیر بشین دیگه. نه بذار امروز بره. نگهش ندار. بعدم میبینمت. باشه خدا نگهدار. این چه شده؟ چیزی که نباید میشد. از هم طلاق گرفتن. چی؟ مهوش و دانیال؟ اینو باور نمی کنم. داره با مدیر شیمیایی شهیار ازدواج میکنه.